من سیاوشم، اینجا سیاویوس. اومدیم یک سفر دیگه، اومدیم به هانوفر، به شهر هانوفر. قراره یک مسیر 4.8 کیلومتری رو با هم طی کنیم. به این مسیر میگن قوت فادن، یعنی که یک سری نکات هیستوری تاریخی تو این شهر قرار داره که تقریبا حدود 36 تا، تقریبا نه دقیقاً 36 تا که تو این مسیر قرار داره و قراره اینا رو بریم با هم نگاه کنیم. و همچنین یه بازار کریسمس داره اینجا و چیزی که این بازار کریسمس متفاوت میکنه اینه که یه بازار کریسمس متعلق به قرون وسطا است. امیدوارم که هنوز برقرار باشه. با من همراه باشید. هنوز یکم زوده واسه بازار کریسمس، بخاطر که صبح زود اومدیم، چون این مسیر تقریبا هولوش 4 ساعت تا 5 ساعت طول میکشه. البته حالا با ریکورد کردن و ویدیو گرفتن و توضیح دادن امکان داره بیشتر هم طول بکشه، ولی کن که ببینید تا کی طول میکشه. مسیر از توریست اینفورمیشن، یعنی قسمت اطلاعات توریستا شروع میشه، پوینت اولش هستش و از اینجا این مسیر قرمز رو با هم طی میکنیم میریم. میگه که مسیر قرمز، این لاین قرمزی کشیدن، سالانه اینا میان تمدیدش میکنن و تقریبا 70 لیتر رنگو استفاده میکنن که این خط قرمز پابرجا بمونه. پول مالیات ما هست دیگه. حالا میریم حلالش کنیم. تا به پوینت بعدی برسیم یه سری اطلاعات راجع به هانوفر بدم. حالا اطلاعات اونجوری هم نیست، احساس شخصی راجع به هانوفر. هانوفر همیشه واسه من خونه بوده. اومدم اینجا و اینجا زبان یاد گرفتم قبل از اینکه برم دانشگاه و همیشه به این شهر یه تعلق خاطری دارم. یعنی بعد از بندرعباس اینجا خونه دوم من و اینجا خیلی احساس راحتی دارم و همیشه خونم بوده. این پوینت دوم اسمش هستش گالری لوئیزه، یه پاساژ لوکس و مینیماله. حالا با هم بریم می‌بینیمش. که دیدید خیلی از اینا دارن تعمیرات انجام میدن، واسه همین تعطیلن و یه سری ازشون باز بود که واسهتون ویدیو گرفتم. میریم سراغ پوینت بعدی، با اون باشید. پوینت سوم اپرا هاوس، جایی که واسه نمایش موسیقی کلاسیک، باله، رقص اینا استفاده میشده. 1852 افتتاحش کردن ولی تو جریان جنگ جهانی دوم به شدت آسیب میبینه و دوباره میان بازسازیش میکنه. حالا از اینجا میریم تو این قسمت سمت کوروبکه، اونجا نشونتون میدم و از اونجا میریم به سمت پوینت بعدی. اینجا پشت سر من یکی از بهترین شکلات سازی‌های هانوفر، همونجوری که دیدید یه جایزه هم بردن. میریم تا کن چجوریه. واقعا خوشمزه است. اینا رو پشت سر من دیدید؟ مانعی که اینجا گذاشتن، اینو گذاشتن واسه جلوگیری از اتفاقات غیر مترقبه تو بازار کریسمس. تو این چند سال اخیر چند تا اتفاق داشتیم که با ماشین متاسفانه اومدن تو بازار کریسمس و این داستانا. الان تو همه شهرها از این موانع گذاشتن که دیگه این اتفاقا نیفته. گیورگشتراسه یکی از خیابونای اصلی هانوفر، پر از فروشگاه و کافه. اسمش از جورج سوم اومده، پادشاهی که همزمان در بریتانیا و هانوفر حکومت می‌کرد. لحظه یکم خجالت آور من داشتم ویدیو میگرفتم، بعد یه دفعه یه آقای اومد گفتش که چیه؟ گفتم که شخصیه. بعد خیلی هجومی گفتم شخصیه. بعد گفت نه. گفتم منظورتون چیه؟ گفت نه این چیزی که دستته چیه؟ دوربینه چیه؟ گفتم آها. خیلی خجالت کشیدم. من فکر کردم واسه اینه که میگه چرا داره ویدیو میگیری؟ بعد نگو که واقعا می‌خواد سوال کنه ببینه این چیه. زود قضاوت کردم. نکنید. این خانم رو دیدی تو تصویر الان پشت سر منه که بنده خود معلولیت داره و داشت یه مجله رو میفروخت. این مجله رو میفروشن و از این مجله یه درصدی رو میگیرن که خرج روزمرهشون کمک کنه. این شمع هم که اینجا دیدید الان واسه این حادثه‌ای که چند روز پیش تو استرالیا تو سیدنی اتفاق افتاد روشن کردن گذاشتن اینجا. متاسفانه حادثه بدی بود. بنای یاد بود پشت سر من مربوط به قربانیان هولوکاسته که از هانوفر بودن. سال 1994 اینجا رو میسازن. این ساختمون اینجا ساختمون جزء این پوینتا نیستش ولی ساختمون بورسه. گفتم اونم به اشتراک بذارم واسهتون. این همون ساختمون بورسیه که توضیح دادم بهتون، ولی اینم مثل خیلی از بیزینس‌های دیگه مثل قدیما اونجور رونق نداره دیگه، همه آنلاین انجام میدن. این ساختمون دویچه بانک همون پوینت پنجم هستش. قبلا بانک هانوفر بوده. اگه اون بالا ببینید نوشته هانوفریشه بانک. این ساختمون پشت سر من مربوط میشه به سال 1300، نه کل ساختمون، قدیمی ترین بخشش، یعنی اون موقع که ساختنش مربوط میشه به سال 1300 بعد از میلاد و یکی از ورودی‌های شهر بوده. همونجوری که پشت سر من میبینید امروز این ساختمون به نام ارنست گروته
شناخته میشه. یه بازرگانی بوده در اون سالا 1873 این حدودا که اون بالا علامت خانوادگیشون هستش. اون زمان اگه پولدار بودی میتونستی علامت خانوادگی داشته باشی. البته جزء رویال فامیلیا نبوده، جزء خانواده سلطنتی نبوده، ولی که چون پولدار بوده این علامت خانوادگیشو بالای سردر خونه‌شون داشته. پوینت هفتم اینجاست. اگیدین کیشه که اول تو قرن دهم شروع میکنن به ساختنش و استفاده میکردن، بعد میبینن که اعضاشون داره زیاد میشه، میخواستن بزرگترش کنن، تو قرن 12 بزرگترش میکنن و در نهایت تو سال 1943 توی جنگ جهانی دوم اینجا آسیب میبینه و به این شکل در میاد. برج کلیسا یکی از قسمت جدیده به نسبت خود کلیسا، این قسمت جدیدترشه و یه زنگی داخل دارن که برای صلح هیروشیماست، یه همچین چیزی که قراره تو 1 دقیقه دیگه این زنگو بزنن. حالا اگر اون چیزایی که من خوندم درست باشه ما میریم داخل ببینیم این صدای زنگو اونجا میتونیم بشنویم و این زنگو ببینیم یا نه. سنگنگاری که پشت سر من هستش مصلوب شدن عیسی مسیح رو نشون میده. این مربوط میشه به قرون وسطی. ما داشتیم میرفتیم از پوینت 8 به سمت پوینت 9 که دیدیم خیابونا رو بستن یه دفعه کلی پلیس ریخت و فلان اینا. فکر کردیم که یکی از مقامات داره میاد، ولی بعد دیدیم که معترضین دارن میان. یه راهپیمایی بود، حالا فکر میکنم واسه آلودگی و این داستانا بود. اینجا یه گالری مکعب هستش متعلق به سال 1960. راجب این کماندار لخت من توضیح نمیدم، از شما انتظار دارم تو کامنت ها بنویسید این کیه و داستانش چیه، بعد من جواب میدم. اینم ساختمون شهرداری هانوفر که گفتم یکی از نمادهای اصلی این شهره. با هم میریم توش هم ببینیم اگه بشه. این ساختمون شهرداری هانوفره. اینو زمانی که ساختن به خاطر زمین باطلاقی اینجا مجبور شدن رو تقریبا 6000 شمع چوبی این زمینه بسازن. یه آسانسور داره داخلش که به جرئت میشه گفت منحصر به فرده تو اروپا، به خاطر که کجه 17 درجه این آسانسور کجه، تقریبا تا ارتفاع 40 متری شما رو میبره بالا. حالا با هم میریم داخل. ماکت سال 1689 از هانوفر. این همون ورودی شهری که بهتون نشون دادم و این اون کلیسا هست که خرابه هاشو دیدین. این ورودی اون شهره، همونجایی که یکی از اون پوینت ها بود و بعد اونم اون کلیساییه که خرابه هاشو دیدیم. یه جوری شهر دورش مثل خندقه، یعنی دورش رودخونه است، بعد یه فضای این وسط هستش، فضای شنی که شهر اومدن اونجا بنا کرده. حالا میریم یه ماکت دیگه سال 1939، یعنی قبل از جنگ جهانی دوم که اینجا خراب میشه، اونو ببینیم. همین ساختمون شهرداری شهره که سال 1901 تا سال 1913 اینجا رو میسازن. یعنی این ماکت تقریبا مال 26 سال بعد از ساخت این شهرداری هستش. به آلمانی بهش میگن راتهاوس. این وسط یه مثل جزیره‌ای هستش بین دو تا مسیر رودخونه قرار گرفته، یه سری ساختمونه. میگن اون زمان‌ها این آدمای نشندان پولداری، آدمای بدبخت اونجا زندگی میکردن و تو زمان جنگ اینجا آسیب میبینه و بعد از اون شهرم نمیخواسته اینجا رو نگه داره، میان اون مسیر رو جاده میکشن و دیگه بازسازیش هم نمیکنن و دیگه اثری از این قسمت شهر نیستش و اومدن یه جوری پرش کردن و دیگه این ساختمونا کلا از بین رفته. اون منطقه مثل جزیره میمونه. این ماکتی که پشت سر من قرار داره الان شما دیدید، این 1945 هانوفر رو نشون میده، زمان جنگ جهانی دوم که 90% شهر
کلا از بین میره. بعد میان این خرابه‌ها، این نخاله‌های ساختمونو که باقی مونده بود و برمی‌دارن میریزن تو اون قسمتی که مثل جزیره هستش. اونجا بهتون توضیح دادم. میریزن اونجا رو پر میکنن و رودخونه رو پر میکنن و الان اون مسیر اون قسمت یکی از خیابون‌های اصلی شهره. این مارکتی که الان اینجاست، این هانوفر امروزه رو نشون میده. همه چی رو دوباره از نو ساختن. ساختمان به خاطر نوع معماری که داره خیلی‌ها واسه عکاسی و واسه عروسی که میخوان عکس بگیرن واسه عروسی میان اینجا. متاسفانه آسانسور تعطیل بود، یعنی بسته بودنش. میگن تو این فصل نمیشه از آسانسور استفاده کرد. نشد که آسانسور کجو نشونتون بدم. الان که ما اومدیم اینجا یه مراسم عروسی هستش، اومدن اینجا عقد کنن، حالا رسمی اینجا ثبتش کنن و اینجا یه مراسم کوچولو دارن، منتظر عروس و دومادن. موزه آگوست کسنا هستش. پشت سر من یه دیپلمات هانوفری بوده که در واتیکان قرار داشته. عتیقه جمع می‌کرده، چیزای هنری رو جمع می‌کرده. این موزه اینجا موزه به نام این شخص هستش. این ساختمون متعلق به قرن 19 ولی البته یه سری ساختمان قدیمیش متعلق به قرن 17 اومدن این باکس‌ها رو روش گذاشتن. واقعا اومدن اینجا رو مثل یه باکس، یه جعبه گذاشتن رو ساختار و رو استراکچر ساختمون قدیمی اینجا. این ساختمان پشت سر من متعلق به قرن 18 1736. اون زمان حاکم هانوفر اینجا قاطرها رو نگهداری می‌کرده. یعنی قاطرهای حاکم هانوفر خودش اینجا نگه نمی‌داشته ولی خب متعلق به ایشون بوده. پوینت 14 این خونه لودویش لاوس هستش، معمار پادشاه هانوفر. مثلا اومده خونه‌اش رو اونجوری که خودش دوست داشته ساخته و نیاز نبودی که اون قانونای شهری که واسه بقیه وجود داشته رو دنبال کنه. میریم به سمت پوینت بعدی. اون معمار یادتونه لاوس این ساختمون میسازه، بعدن اون صاحب ساختمون میمیره و این داستانا. بعدن این ساختمون رو جورج پنجم، آخرین پادشاه هانوفر، میاد توش ساکن میشه. یه شانسی که امروز آوردیم اینی که هوا حالا سرد هست ولی بارونی نیستش یا بادی نیستش که اذیت کنه نتونیم ویدیو بگیریم و نتونیم حرف بزنیم. خوبیش اینه. بنای بعدی که قراره بریم سراغش شماره 16 یه بنای پیروزی هست که بهش میگن واترلو. برسیم بهش به توضیحاتشو میدم. یه ربطی هم به یه ویدیو تو لندن داره. حالا اونجا که رسیدیم بهتون میگم. این همه رو تا این برج واترلو اومدیم، همین نماد واترلو، بعد دارن بازسازیش میکنن. اصلا هماهنگ نکرده بودن با ما. حالا داستان این چیه؟ بالاش یه دونه نماد پیروزی هستش. اگه ویدیوی لندن دیده باشید یه دونه پل واترلو هم اونجا هستش. سال 1815 سپاه پروس، بریتانیا و هانوفر با هم متحد میشن مقابل ناپلئون و اون رو شکست میدن توی نبرد واترلو. اگه باشید اون پلم بعدن خانمای بریتانیا میسازنش، معروف میشه به پل بانوان یا پل خانما. و اینم اینجا این نماد پیروزی هانوفر در اون جنگ تاریخیه. این ساختمان پشت سر منم آرشیو هانوفره، آرشیو دولتی هانوفره، جایی که اسناد دولتی رو بایگانی کردن، مثل نامه‌هایی که رو طلا نوشته و از این چیزا. اینم جزء پوینت 16 با اون نماد واترلو. میریم به سمت پوینت بعدی. این 7 مجسمه‌ای که می‌بینید استاد دانشگاه بودن تو شهر گوتینگن، یکی از شهرهای ایالت نیدرساکسن. و عرضم می‌خوام که زمانی که پادشاه از اینجا میره، یه عده‌ای می‌خواستن حکومت رو، یعنی پادشاهی رو از بین ببرن و اینا مقاومت کردن و گفتن که نه، از دانشگاه اخراج شدن، تبعید شدن و مقاومت کردن. حالا این یاد بود بنای این 7 استاد دانشگاه است و 2 تا از اینا برادرای گریمن، نویسنده کتاب‌های که بچه‌ها باش بزرگ میشن.
این پل ایتالیایی رو ساختن ترافیک رو از روم پل دیگه کم کنن و اینکه اومدن به سبک ایتالیایی ساختن و یه حال هوای ونیزی به شهر بدن و مردم می اومدن از همین پل وسط قصر رد می شدن میرفتن اونور. شماره 19 یعنی قسمتی از شهر قدیمیه، دیوار قدیمی، یا اون قسمتی که اومدن دیوار ساختن برای جلوگیری از پیشرفت رودخونه به سمت شهر، یعنی اومدن رودخونه رو یه جوری هدایتش کنن. این باقی مونده قدیمی هانوفر. و اون قسمت می‌بینید یه بازاری هستش شبیه بازار قدیمیه، اون حالا میریم واسهتون توضیح میدم. این مجسمه ستاش یه اسم دارن، ناناس، NANAS. سال 1970 اون موقع که اینا رو آورده بودن مردم اعتراض میکنن، دوست نداشتن این مجسمه، ولی حالا قسمتی از شهر شدن. میریم سراغ پوینت بعدی و گشنمه. تو این مسیر چیزی پیدا نکردم که برم بخورم. حالا در واقع دوست داشتم برم تو این کریسمس مارکت اونجا چیزی بخورم که الانم ظهر شده. اون آدمی که تو اینفورمیشن نشسته بود و گفتش که 4 ساعت 5 ساعت طول میکشه، من دوست دارم الان برم ببینمش. تقریبا ساعت 8 من دارم راه میرم و تازه نصف شده. بین این پوینت ها گفتم که سر بزنیم، حالا تا که نزدیک این مارکت هستیم بریم اونجا این بازار کریسمس که سبک قرون وسطا درست میکنن و ببینیم. Garlic bread. Hier ist da was. Danke. واقعا هم خوردنش هم ویدیو گرفتن خیلی سخته، ولی خب تلاش کنم. این روش پوست خوکه که کریسپیه، مثل تعدیق میمونه، یکم شوره، خوشمزه است. قیمتش هم توی نون 8 یورو بودش. این که الان بالای سر ماست، یعنی ما از توش رد شدیم، این دروازه قدیمی شهر، پوینت 21. این خونه که پشت سر من هستش پوینت 22 مونه و اینجا متعلق به قرن 16 همه. یکی از قدیمی ترین خونه های هانوفر. فاصله اینجا با مرکز اون کریسمس مارکت فکر کنم کمتر از 30 ثانیه بود، ولی اینجا ساکته. کلیسا اینجا که الان رفتیم داخلش رو دیدیم، متاسفانه تو خود سالنش نمیشد رفت. پشت ورودی سالن یه ویدیو کوتاه واسهتون گرفتم. یکی از قدیمی ترین کلیساهای هانوفره، حالا که از جنگ هم فکر کنم جون سالم به در برده تقریبا. بریم سراغ پوینت 24. دری که پشت سر من دیدید، تاقی که داشت و اینا، این مربوط میشه به 370 سال پیش، یعنی اون موقع که اروپا درگیر اون جنگ 30 و چند ساله بودش. این ساختمانی که پشت سر من هستش پوینت 25، بهش میگن بالهوف. تو قرن 12 یه جور کلاب سلطنتی بوده، یه باشگاه سلطنتی بوده، اون موقع استفاده میکنن. الان هم فکر کنم داخلش استیجی هستش واسه بازی ازش استفاده میکنن، واسه بالا و اینا. روشی که اینجا ماهی میپزن اینجوریه. الان تو این بازار کریسمس اینجا میخوایم بریم داخل کلیسا، بریم ببینیم اونجا چجوریه. من خودم نرفتم تا حالا.
اینجا کلیسای داخل مارکت هستش، داخل قسمت بازار هستش. یه چراغونی خوشگلی کرده بودن. 36 پوینت تموم نشده امروز، بعد دیگه الان تاریک شده هوا و گفتم که اون فیلمی که باید واسهتون بگیرم احتمالاً شاید تو تاریکی خوب در نیاد، واسه همین بقیه‌شو فردا برمیگردیم میگیریم. الان یه مقدارش از بازار کریسمس واسهتون گرفتم، یکیشم از کلیسایی که تو بازار هستش که یه فضای ساکت و آرومی واسه مردم ایجاد میکنه که تو تایمی که بازار شلوغه برن اونجا یه فضای آرومی داشته باشن و یکم از محیط بازار دور باشن. حالا دیگه میریم به سمت خونه تا فردا. خب این از مسیر امروز. این بخش از هانوفر رو قدم به قدم دیدیم و یه تصویر درست از شروع این شهر گرفتیم، اما این فقط بخش از کاره. توی قسمت بعد مسیر از همینجا ادامه پیدا میکنه با جاهای جدید و یا حال هوای کاملا متفاوت. و یه اتفاق جالب و کاملا تصادفی حین ضبط ویدیو اتفاق افتاد. اگر میخوای ببینی ماجرا چطور ادامه پیدا میکنه، قسمت بعدی رو از دست نده.